ما تجربه این یک دقیقه مثلا وقتی که باقی مونده ما نتونستیم، ما فقط تونستیم یه اشاره بکنیم به این که مثلا توده به اصطلاح مردم چه اشکالی از سازماندهی اشاره کردیم به این که مثلا طبقه حاکم چه تاکتیک‌هایی به اتخاذ میکنه. بحث مثلا سر این مسئله نکردیم که طبقه کارگر اصلا چه کاره بود، وضعش چجوری بود، چه توقعاتی از طبقه کارگر در قبل از قیامش داشت. سازمان چریکای فدایی خلق ایران مثلا در اون مقطع چه نقشی میتونست بازی؟ میتونست واقعا در قبل از مثلا قیام، من معتقدم که در قبل از قیام اصلا هم چیزی خواب خیاله. به هر حال مثلا اینا بحث‌هایی هستی که صورت نگرفت، ولی بحث‌های مهمیه، چون مسئله پیشبونی طبقه کارگر هست، مسئله قدرت سیاسی مثلا طبقه کارگر هست، مسئله حزب طبقاتی مثلا کارگران هست. اینا هر کدومشون که مثلا نباشه انقلاب اجتماعی خبری ازش نیست. انقلاب اجتماعی با شکست روبرو میشه و حالا بعض فرق میکنه. خسته نباشید. ممنون از توکل عزیز که مخصوصا منو به شخصه به چالش زمان نکشیدین و مرسی از صحبتاتون. حالا در این قسمت از برنامه دعوت میکنم از رفیق مجید دارابیگی از سازمان راه کارگر تا به جایگاه بیان و سخنرانی خودشون انجام بدن. درود بر همه شما و سپاس از اینکه زحمت کشیدید و در این سمینار شرکت کردید. از انقلاب 40 سال گذشته، ما هنوز هم یک سری سوالهای کلیدی مونده که از زوایای مختلف بهش پاسخ میدیم، ولی هنوز نتونستیم یک پاسخ جدی بدیم. هر کدام از ما صحبت میکنیم انگار که فقط ما بودیم. پس چرا انقلاب اسلامی شد؟ من 4 تا کتابان روی میزه، در یکی از این کتاب‌ها در 2 فصلش به نام پاروزنی در طوفان توضیح دادم چرا انقلاب اسلامی شد. یک شبه که اسلامی نشد. این انقلاب شکست خورد، رسواآمیزترین شکستی که یک انقلاب در دنیا خورده، انقلاب ما در سال 57 بود، به 2 دلیل اساسی. نخست این که این انقلاب راه بازگشت پیش گرفت، یعنی ما از مشروطیت پس رفتیم. در مشروطیت اولین خواست مردم این بود که روحانیت را از مسند قضاوت پایین بکشن. با این انقلاب روحانیت رفت در مسند قضاوت. در حکومت شیعه در طول 1000 سال گذشته میگفتن حکومت از آن امام زمان است و امام عادل. این جمهوری اسلامی اومد حکومت را کرد از آن خودش. شکست انقلاب از یه موضع دیگه خیلی سخته. در مردم بیزاری از انقلاب ایجاد کرده. وقتی جمعیت 100,000 نفری شعار میدن در اصفهان ما اشتباه کردیم که انقلاب کردیم، بزرگترین شکست انقلاب را من اونجا میبینم. امروز مردم ایران از تکرار انقلاب وحشت دارن و به همین دلیل وظیفه طبقه کارگر و سوسیالیست ها دشواره که مردم را مجاب کنه برای یک انقلاب دیگری. بازگشت به گذشته وحشتناکه. حداقل حقوقی که زنان در رژیم شاهنشاهی داشتن پس گرفته شده. زنان را یک بار دیگه میخوان در کنج خانه بنشانن. قوانین ارثی را تشدید کردن، قوانین ازدواج را تشدید کردن، بی حقوقی انسانی را رسمیت بخشیدن. خب حالا پرسش اینه چرا در ایران شاهنشاهی انقلاب شد؟ رفیق توکل به گوشه اشاره کرد.
اوضاع مصر و ترکیه در اون دوره از ایران بدتر بود، ولی در ایران انقلاب شد. انقلاب ایران چه فرایندی داشت؟ من فقط پرسش‌ها را مطرح می‌کنم. آیا اصلاحات نیمبند شاه باعث شد که این انقلاب تسریع بشه؟ عقب نشینی‌های دیرهنگامش، برخوردهای نادرستش با جریان‌های سلطنت طلبی که میگفتن شاه فقط سلطنت کنه و نه حکومت. امروز سلطنت طلب‌ها بیشترین فاششون رو ما چپ هاست. حق هم دارن. هیچ کس و اندازه کمونیستای ایران در سرنگونی رژیم شاه نقش نداشتن. اما ما شعارمان با در هوا بود. میدونید چرا؟ گفتمان ما دو چیز بود: مبارزه با امپریالیسم بدون توزیع سوسیالیسم، بدون مجاب کردن مردم به حقوقشون، سرنگونی. درست است که مثلا خمینی 1 سال قبل از انقلاب گفت شاه باید بره، ولی اولین خطنامه سرنگونی رژیم شاه را در جریان 57 من با قلم خودم در کانون مستقل معلمان نوشتم. بند اول رژیم شاهنشاهی باید سرنگون بشه. اما طبقه کارگر از شهریور 20 شعار سرنگونی طبقه کارگر، طبقه سرمایه‌دار را نمیداد، بلکه سرنگونی دربار را میداد. دشمنی با دربار بود، دشمنی با خود نظام کمتر بود. اما انقلاب ما کی شکست خورد؟ به نظر من یکی از جریان‌های شکست جنبش چریکی. ما 5 سال جنبش چریکی داشتیم، از سیاکل تا روز جان باختن حمیدرشاه. 2 جریان مجاهد و فدایی در سال 55 در واقع متلاشی شدند. بقایای فدایی و مجاهد بسیار ضعیف بود، به طوری که بقایای فدایی تا انقلاب میشد یکی 2 تا خانه تیمی که فقط در حفظ جان خودشون بودن. جریان مجاهد هم اون بخشی که تبدیل شد به سازمان پیکار 19 نفر بودن که در آذر ماه اولین کنگره پیکار را تشکیل دادن و چند نفری متفرقه. خب ما در ناپیگیری سوسیالیستی چه میبایستیم گفتیم؟ اینجا صحبت از اسلام شد. این چپ ما سراغ مذهب نمیرفت نقدش کنه. همسویش با رژیم شاه بود. رژیم شاه اجازه نمیداد مذهب نقد بشه، ما هم نمیکردیم. در زندان هم که همه رفقا اینجا زندانی هستن، نمیذاشتن با مجاهدین هم حرف بزنیم. اسم مذهب تابو. بگذاریم از این که سازمان اکثریت در اوج سرکوبان نوشت نماز جمعه ضد امپریالیسم تهران و قم. شما نگاه کنید فاجعه در کجاست؟ نماز جمعه ضد امپریالیسم. یعنی ما طیف چپ، از چپ تا راست اون وظیفه اصلی را که اسلامی ها میکردن ما نمیکردیم. 10 گروه اسلامی، من اسم برم: جریان مهندس بازرگان، اینا حسینیه ارشاد، اسناد هست، ساواک هزینه ساختمان حسینیه ارشاد را پرداخت کرد. خود مقام امنیتی در گفتگویی با یکی از زعمای قوم رژیم شاه میگه ما خودمان اجازه میدیم شریعتی بیاد، خوب جلو کمونیستا را میگیره. جریان‌های اسلامی از حوزه علمیه خون که پس از شهریور 20 گسترش پیدا کرد و به همه شهرستان‌ها رسید، تا جریان نهضت آزادی که دانشگاه را گرفته بودند، تا شریعتی و مطهری و مفتح، و بعدم سازمان مجاهدین به اسم در واقع راه حسین، راه انبیا. تبلیغ میشد برای مذهب، گفتمان مذهب. این که در انقلاب
اسلامی ها بالا آمدن یک شبه نبود. خمینی معجزه نکرد، اشتباه نکنیم. اگر به پاریس هم میبردن جهنم دره هم ایده مشتاق این بودن که پیام خمینی را بشنون. چرا؟ خوب براش تبلیغ شده بود. اسلام همه چیز است. حبل المتین اسلام. این پاسخ کلی بود. از 10 زاویه، از حجتی ها در راست تا مجاهدین در چپ برای اسلام، برای علی. یکی میگفت جنایتکارترین فرد اسلام علیه. اون آدمی که صدها نفر را با شمشیر گردن زد، آدمایی که دستشون را بسته بودن به جرم یهودی بودن. از عهد علی صحبت میشد، از راه حسین. کسی نمیگفت حسین برای این مقام میجنگید. این در واقع سکوت ما، چپ ما همسوی داشت با رژیم شاه که مذهب را افشا نمیکرد. خب حالا یکم بریم جلوتر، قرار است که از انقلاب هم صحبت کنیم. طبقه کارگریان چه نقشی داشت در انقلاب؟ اولین اعتصاب کارگری در شهریور ما در تلفن ایران صورت گرفت. بعداً شرکت نفت بود. کارگران شرکت نفت آبادان اومدن پشت قطعنامه فرهنگیان. شریف امامی وقتی که سر کار اومد حقوق معلمان رو 2-3 برابر کرد. در نتیجه معلمین از آموزگار تا دبیرش تا استاد دانشگاه در انقلاب خواست مالی نداشتن. اعتصاب فرهنگیان اعتصاب سیاسی بود. آزادی، سرنگونی. خب شرکت نفت وقتی اومد پشت این قطعنامه ها در واقع بسته شد منبع اقتصادی رژیم. همین بلایی که امروز امپریالیسم سر کشور ونزوئلا آورده، چون شیر نفت که قصد شد نفت نخریم، کشور وابسته به نفت اینه. به همین دلیل من همینجا به همه رفقا میگم، رفقا با پول نفت نمیتونیم سوسیالیسم بسازیم. سوسیالیسم با قفسه های خالی نمیتونیم بسازیم. اگر قراره در ایران سوسیالیسم بنا کنیم، بایستی کشور کارگری داشته باشیم. بایستی بیکارانی که الان تو خیابان میگردن در کارگاه ها، در خونه ها، در مزارع کار کنن، کار براشون ایجاد کنیم. طبقه کارگر با شورا نمیشه. شورا 3 عامل در همه، هم قوه اجرایی است، هم قضایی است، هم مقننه است. طبقه کارگر تا وقتی که نشه طبقه برای خودش. این پلخانوف با همه اختلافیاش یه حرف درست داره. گفت موژیک‌های روس بایستی در کوره بورژوازی ذوب بشن. این موژیک‌ها در کوره بورژوازی ذوب نشدن. انقلاب اکتبر با اون عظمتش، با اون همه فداکاری، با اون همه بازتابش پس از 70 سال ریخت. از توش استالینیسم در اومد، بعد از اون پولپوتیسم در اومد. این اون چی که ما را امروز بازتاب میده. طبقه کارگر در انقلاب برای خودش نبود. وقتی که خمینی گفت برین سر کار، همه رفتن سر کار. ما هر کاری کردیم، معلمین به اعتصاب ادامه بدن، ادامه ندادن. ما هر کاری کردیم تشکل کانون مستقل معلمان را در شهرستان‌های مختلف حفظ کنیم، حفظ نکردن. وحشت داشتن از اسلامی‌ها. یعنی اونها اومده بودن گفتمان اسلامی فضا را گرفته بود. تظاهراتی که از میدان شهناز تا میدان شهیاد طول می‌کشید، کارگران فقط نبودن، انبوه بیکارایی بودن که رژیم شاه از روستا کنده بود، آورده بود تو شهر، کار بهش نمیداد، افتاد بود حاشیه تولید. انبوه جمعیت، بازار که ترتیب میشد از بازار تأثیر میکردن، از ما نمیکردن. این واقعیت‌های جانگدازی است که امروز هم وجود دارد، متاسفانه. خب چرا جمهوری اسلامی 40 سال دوام داشته؟ یکی از
مسائلش این بود که جمهوری اسلامی شخص خمینی در کنار پاپ بخشی از نظم جدید جهانی بودن. پس از شکست ویتنام، پس از شکست آمریکا در ویتنام، این سیاست پیش اومد که ما نیروهای مذهبی را در هر جا هست تقویت کنیم. نگاه کنید به بازی موشوگونه شاه با روحانی. در سال 52 رژیم شاه بیش از 50 تن از روحانیون ممتاز را تبعید کرد. پس از شکست ویتنام 2 ماه بعد همه اینا رو برگردون به قم. تبعید بعدشون دیگه میخوره به آستانه انقلاب. سیاست آمریکا این بود که نیروهای مذهبی به عنوان یک جریان ضد کمونیستی میتونن نقشی داشته باشن در سد راه کمونیسم، به خصوص در کشور ایران. ما دلال بازی خمینی و دارو دسته مذهبی را با آمریکایی کم میدیدیم. نقش مستر یزدی را کم میدیدیم. مستر یزدی 10 سال در لبنان عامل